به کانال پاپارزی پلاس خوش اومدید. تو این ویدیو قراره نگاهی بندازیم به کنسرت مهراد هیدن با هوش مصنوعی که حسابی وایرال شده. تا الان به این فکر کردین که چه کسی پشت این هوش مصنوعیه؟ چی شد که این ایده تبدیل شد به یک غافلگیری بزرگ در دبی؟ بریم که با هم این مسیر رو کشف کنیم. راستی در پایان از لحظه‌های قشنگ کنسرتی که فکر کنم حسابی سورپرایز بشید. خواننده‌ای که در کنسرت مهراد هیدن با تکنولوژی هولوگرام ظاهر شد نواست. نوا یه خواننده و اینفلوئنسری که یک اثر هنری زنده است و جالبیش اینجاست احساسایی که منتقل میکنه واقعیه. هیچ بدنی نداره، نفس کشیدنی نیست، اما داره میلیون‌ها طرفدار جمع میکنه. اینکه چه کسی نوا رو ساخت، چرا انقدر همه چیش واقعیه رو بریم از زبان خود خالق نوا بشنویم. یکیش این بودش که از فالوورام درخواست کردم که برام یه سری عکس بفرستن. دیتابیس دوم از یه آرکایوی هستش به اسم وومنز آف قاجار که مال دانشگاه هاروارد و عکسای قدیمی زنان دوره قاجار. تو ست سوم از تصاویر زنان در هنر ایرانی استفاده کردم. و این ستا رو من لوپ کردم به هم دیگه و چندین بار این جنریت می شدش تا به یه چهره رسیدم و خب اون نوای در واقع ورژن 1 بودش و بعدش برای اینکه بخوام نوای ورژن 2 که اینفلوئنسره و قرار بودش موزیسین باشه نیاز داشتش به یه سری در واقع اتریبیوت های یونیک مثلا چتری، چشم روشن یا یه چیزی که بتونه به عنوان اینفلوئنسر عمل بکنه. منم که فربود با هوش مصنوعی درست کرده و تصمیم گیرنده نبودم. به مهراد نشون دادم و اون اتفاقی که در واقع اون پیشنهاد بزرگ رو به من دادش که به نظر من باحال میشه که اولین فیچرینگ بین انسان و هوش مصنوعی رو داشته باشیم و مهراد دوباره روی موزیک کار کرد و اون تاچای خودش رو بهش اضافه کرده که در واقع خود همومی هم همین قابلیت رو داره. یعنی سعی کردیم این داستان اون عاشقی میخوامت و نمیخوامت رو توی قسمت مهرادم داشته. و حالا نکته جالب اینجاست که آدما دارن با نوا احساس واقعی برقرار میکنن، بهش پیام میدن و حتی عاشقش میشن. این یعنی ما داریم وارد دنیایی میشیم که مرز بین انسان و هوش مصنوعی کمرنگتر از همیشه شده. این یه استیتمنت بود از آینده‌ای که قرار بیاد وارد زندگی مردم بشه که AI چه کارهایی میتونه بکنه اینا و به غیر از اون هدف کلاً پروژه نوا وصل کردن کالچر و فرهنگ ایران مخصوصا ملودی ها به نسل جدیده. یعنی این فیوژن بین گذشته، حال و آینده. برای نوا کنسرت در نظر گرفتی؟ داریم واقعیتش بهش فکر می‌کنیم که توی کنسرت مهراد حضور داشته باشیم. Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. من برم فعلا بای. به نظرت آینده موسیقی دست انسانه یا هوش مصنوعی؟ لایک و سابسکرایب فراموش نشه.